در مورد رشته کامپیوتر قبلا براتون صحبت کردم و چند تا ویدیو در موردش داخل چنل براتون آپلود کردم، ولی تو این ویدیو میخوام به صورت کلی این رشته جذاب رو با هم دیگه بررسی بکنیم. کلی نکته مهم و باحال بهتون میگم که خیلی میتونه براتون مفید باشه. پس ادامه این ویدیو رو از دست ندین و تا آخر این ویدیو همراه من باشید. سلام، من مهرداد رستمی هستم و خوش اومدین به کانال من. اینجا هر هفته ویدیوهایی در مورد برنامه نویسی، طراحی UI و UX و رشته کامپیوتر منتشر میکنم. پس اگه به موضوعات علاقه دارین حتما کانال منو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارشم بزنید تا هر موقع ویدیوهای جدید آپلود کردن از دستشون ندین و سریع خبردار بشین. بدون درنگ بریم سراغ ادامه ویدیو. یکی از پرطرفدارترین رشته‌های دانشگاهی در ایران و جهان رشته کامپیوتره که خود رشته کامپیوتر هم به دو بخش تقسیم میشه: بخش سخت افزار و نرم افزار، و البته بعضی هم به سه بخش تقسیمش میکنن و فناوری اطلاعات و آی تی رو هم جزء رشته کامپیوتر به حسابش میارن که اونم میتونه درست باشه. و شما میتونید بر اساس علاقتون که مثلا به کارهای فنی و سخت افزاری و تعمیر و اینجور چیزا علاقه دارین به این بخش سخت افزار، و اگه به برنامه نویسی و طراحی وب و اینجور چیزا علاقه دارین باید به این سمت مهندسی نرم افزار. مهمترین نکته برای ورود به رشته کامپیوتر علاقه شما هستش و در مراحل بعدی توانایی حل مسئله زبان انگلیسی تا یه حدی نیاز میشه، و در مورد این دوتا قبلا صحبت کردم. در مورد ریاضی و توانایی حل مسئله و زبان انگلیسی ویدیوهایی درست کردم که اگه میخواید با جزئیات بیشتری بدونید حتما اون ویدیوها رو هم ببینید تا بیشتر متوجه بشین و آشنا بشین که چقدر نیاز زبان انگلیسی بلد باشیم برای ورود به رشته کامپیوتر. اگه واقعا به رشته کامپیوتر علاقه دارین و میخواین وارد این رشته بشین، باید علاقه به مطالعه کردن رو هم در نظر بگیریم، به خاطر اینکه مباحث و تکنولوژی های رشته کامپیوتر مداوم روز به روز و خیلی زود به زود به روز رسانی میشن و شما باید خودتون رو به روز نگه دارین، به خاطر اینکه رقبای زیادی دارین و پشت سر هم تکنولوژی های جدیدی وارد بازار میشن و شما باید برای اینکه بتونید درآمد خودتون رو ثابت و حتی بیشتر بکنید باید تکنولوژی های جدید رو هم یاد بگیرید. خلاقیت و ایده پردازی هم باید بهتون بگم مهمه، ولی برای موفقیت الزامی نیست. اگه خلاقیت و ایده پردازی هم داشته باشید خیلی میتونه بهتون کمک کنه، ولی بهتون میگم که الزامی نیست و فقط میتونه واسه رشدتون بشه. بچه‌ها یه نکته که میخواستم بهتون بگم این بود که من خودم هم خیلی توی دور اطراف میشنوم این که مثلا بعضی از افراد میان میگن که ما مهندس کامپیوتریم ولی بازار کارش خوب نیست، هیچ شغلی پیدا نمی‌کنیم و کلن غور میزنن و از مشکلاتشون میگن. باید به این افراد بگیم که واقعا شما مهندس کامپیوتر نیستین، به خاطر اینکه من خودم خیلی توی دور اطراف خودم میبینم، دوستام مثلا دوستام توی دانشگاه بعضیاشون فقط دنبال نمرن و اصلا بعضیاشون فقط دنبال نمره هم نیستن، فقط میخوان مدرک رو بگیرن با یه نمره 10 پاس بشن برن ترم دیگه. باید بهتون بگم که اگه میخواین واقعا مهندس کامپیوتر باشین، علاوه بر درس و دانشگاه که حتما باید نمراتون هم خوب بشه، حتما باید به صورت خودآموز هم هر مبحثی که علاقه دارین رو بخونین. مثلا توی دانشگاه به ما جاوا درس میدادن ولی من همون جاوا رو نمره خوبی گرفتم، هم خودم به زبان C++ علاقه داشتم و به صورت خودآموز از توی گوگل، کتاب، چه میدونم همین یوتیوب آموزش رو شروع کردم و زبان C++ رو هم یاد گرفتم. حالا یکی به طراحی وب علاقه پیدا میکنه، یکی به معماری کامپیوتر، و هر کی به یه چیزی علاقه پیدا میکنه و باید وارد اون مبحث بشه و به صورت خودآموز یادش بگیره. پس اگه شما دانش علمیتون قوی باشه، مدرک هم داشته باشین، حالا یه مدرک هم نداشته باشین مهم نیست اصلا، فقط دانش علمیتون قوی باشه، نمونه کار داشته باشین، چند جا کار کرده باشین، حالا کار کرده باشین منظورم نیست که استخدام شده باشین، منظورم اینه که به صورت فریلنسری نمونه کار داشته باشین، رزومه قوی داشته باشین تا بتونید وارد شرکت‌های خوبی بشین و بتونید استخدام بشین و کار بکنین. شما اگه مهندس کامپیوتر باشین و طراح وب باشین میتونید به صورت فریلنسری کار بکنین، حتی اگه وردپرس یا حالا هر بخشی که دوست دارین رو یاد بگیرین میتونید به صورت فریلنسری هم کار بکنین. اینا رو هم باید در نظر بگیرید. رشته کامپیوتر رو میتونم بهتون بگم که گسترده ترین رشته دانشگاهی هستش که واقعا شاخه ها و بخش های خیلی زیاد و متنوعی داره و شما به هر بخشی که علاقه داشته باشید میتونید توش فعالیت بکنید، حتی وارد زندگی روزمره ما هم شده و توی بخش های مختلف زندگیمون هم
جزئیاتی از رشته کامپیوتر و تکنولوژی رو ما داریم میبینیم و باید بهتون بگم که گرایش های مختلفی هم داره در مقطعهای مختلف توی لیسانس و دکترا، و شما توی ایران تا دکترا هم توی یه سری از گرایش ها میتونید ادامه بدین، ولی باید بهتون بگم که باید به بخشی که علاقه دارین واردش بشین، به خاطر اینکه ممکنه کارو براتون سخت بکنه. یعنی اگه به یه چیزی علاقه نداشته باشین و واردش بشین فقط واسه بازار کارش، ممکنه که باعث دردسرتون بشه و اصلا دوستش نداشته باشین اون رشته رو و ادامه ندین. شما توی رشته کامپیوتر امنیت کاری و آرامش روانی نسبتاً بالایی خواهید داشت و باید بهتون بگم که بازار کارش واقعاً خوبه، چه تو ایران و چه تو خارج از کشور، فقط به شرط که واقعا مهندس کامپیوتر باشین و یه چیزی بلد باشین. الکی با یه مدرک به شما کار و پول نمیدن و به خاطر همین رقبای خیلی زیادی دارین، چه توی کنکور، چه توی دانشگاه و چه توی خارج از کشور. الان هندی ها رقبای جدی ما محسوب میشن به خاطر اینکه مثل مور و ملخ دارن برنامه نویسی رو یاد میگیرن، زبانشون هم که خوبه و خیلی راحت دارن مهاجرت میکنن به کشورهای تاپ اروپا و آمریکا و کانادا دارن مهاجرت میکنن و کارهای خیلی خوبی رو هم دارن میگیرن و درآمدهای خیلی خوبی رو هم دارن کسب میکنن از این کار. امکان بورسیه شدن شما هم وجود داره توی رشته کامپیوتر و باید بهتون بگم که کشورهای اروپایی و مخصوصا کانادا و استرالیا واقعا دنبال مهندس کامپیوترن، مهندس کامپیوتری که فقط مدرک نداشته باشه، نمونه کار داشته باشه، یه سری کارا انجام داشته باشه، یه سری پروژه ها داشته باشه و بتونه ثابت کنه که مهندس کامپیوتر خوبیه و الکی با یه مدرک نمیتونین برین مهاجرت بکنین. حتما باید پروژه هایی رو کار کرده باشین، نمونه کار داشته باشین تا بتونین مهاجرت بکنین به کشورهای خوب اروپایی یا حالا کانادا و استرالیا. مهارت و تجربه واقعا توی رشته کامپیوتر اهمیت داره، یعنی هر چقدر تجربه شما بیشتر باشه میتونید درآمدهای بیشتر و بهتری رو به دست بیارین. در مورد مدرک هم بهتون گفتم که مدرک خالی واقعا اهمیت نداره و مهم اون مهارت هست که پشت این مدرکه و مهارت شما میتونه تعیین کننده درآمد شما هم باشه. بچه‌ها این ویدیو ادامه داره، فقط به خاطر اینکه دیدم ویدیو داره طولانی میشه و شاید برای بعضی خسته کننده باشه گفتم که بذار دو قسمتش بکنم و قسمت دوم رو پشت سر همین ویدیو براتون آپلود میکنم، اون ویدیو رو هم حتما ببینید. مرسی که تا اینجا کار با من همراه بودید، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و بهتون کمک کرده باشم. اگه این ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش بکنید. این ویدیو بهتون گفتم که بخش اولش بود. اگه سوالی در مورد رشته کامپیوتر داشتین حتما توی کامنت ازم بپرسید. این ویدیو رو برای دوستاتون شیر بکنید. بچه ها الان 700 تاییم، 700 تا سابسکرایبر و چیزی نمونده تا 1000 تایی شدنمون، پس همین الان سابسکرایب کنید و اگه دوستی دارید که رشته کامپیوتر علاقه داره منو بهش معرفی بکنید. دوستتون دارم، فعلا خداحافظ.